اگر به شما بگویم تمام آن مهربانی، تمام آن سازگاری و تمام آن تلاش برای راضی کردن همه، در واقع یک زندان خاموش است که سالهاست در آن گیر افتاده اید چه؟ زندانی که نه میله دارد نه قفل، فقط یک باور دروغین، باید آدم خوبی باشم. بار سنگین نامرئی، شاید دلیل دقیق آن را ندانید اما آن را احساس می کنید. یک خستگی عمیق. احساس می کنید همیشه یک وزن نامرئی را با خود حمل می کنید. گویی وظیفه شماست که همه چیز را در تعادل نگه دارید. همه را راضی کنید، از درگیری ها اجتناب کنید و همیشه مهربان، فهمیده و مؤدب باشید. شما از کودکی آموخته اید که آدم خوب بودن کار درستی است و در نهایت این آدم‌های خوب هستند که پیروز می‌شوند. این باوری است که عمیقاً در ما ریشه دوانده. اما چه می‌شود اگر به شما بگویم این باور یک دروغ آرامش بخش است؟ دروغی که به شما آموختند تا قابل پیشبینی، کنترل پذیر و خوشرفتار باقی بمانید. هدف این ویدیو بیدار شدن از این رؤیای کودکانه است. می‌خواهیم بفهمیم چرا هرچه بیشتر برای پذیرفته شدن تلاش می‌کنید، احترام کمتری دریافت می‌کنید و چگونه می‌توانید کنترل زندگی خود را دوباره به دست بگیرید. 1. توهم آدم خوب. چرا جهان به افراد خوشایند پاداش نمی‌دهد؟ این حقیقت تلخ است اما باید با آن روبرو شد. جهان بر اساس مهربانی اداره نمی شود بلکه بر اساس سودمندی کار می کند. جهان به افرادی پاداش می دهد که استراتژیک، قاطع و اثربخش هستند، نه لزوماً مهربان ترین ها. این همان درسی است که ماکیاولی قرنها پیش به ما آموخت. یک رهبر در صورت اجبار بین دوست داشتنی بودن و ترسناک بودن باید انتخاب کند که از او بترسند. وقتی خوشایند بودن به یک استراتژی کورکورانه برای زندگی تبدیل می شود، پیامدهای ویرانگری به همراه دارد. 1. نادیده گرفته شدن. وقتی همیشه تسلیم می شوید و مرزی ندارید، دیگران بیشتر از شما طلب می کنند و کمتر برایتان ارزش قائل می شوند. شما به یک منبع قابل استفاده تبدیل می شوید، نه یک حضور قابل احترام. 2. ضعیف دیده شدن. مهربانی کورکورانه به عنوان ضعف تلقی می شود. کسی که هرگز مقابله نمی کند و تهدیدی به شمار نمی آید، جدی گرفته نمی شود. شما به ابزاری در دست دیگران تبدیل می شوید، نه یک فرد مستقل. 3. جایگزین شدن. شما می توانید تمام زندگی خود را صرف وفاداری، مهربانی و کمک به دیگران کنید. اما روزی که دیگر مفید نباشید، بدون ذره‌ای احساس گناه از سوی دیگران فراموش و جایگزین خواهید شد. زیرا ارزش شما با نیت‌های خوبتان سنجیده نمی شود، بلکه با تأثیر، نفوذ و نتیجه‌ای که خلق می کنید سنجیده می شود. برای رهایی از این چرخه، ابتدا باید بفهمیم این میل بیمارگونه به راضی کردن دیگران از کجا نشأت می‌گیرد. 2. ریشه‌های روانی. این مهربانی نیست، ترس است. شما با میل به راضی کردن همه به دنیا نیامده اید. این رفتار به شما آموخته و در شما شرطی شده است. از کودکی یاد گرفته اید که پذیرفته شدن بهایی دارد. سرکوب بخش‌هایی از وجودتان. لبخندهای اجباری، امیال سرکوب شده و نظرات خاموش همگی بهایی بودند که برای دریافت تایید پرداختید. این سازگاری برای بقا به تدریج به تسلیم شدن تبدیل شد. آنچه شما مهربانی مینامید در واقع ماسکی است که ترس‌های عمیق‌تری را پنهان می‌کند. این رفتارها استراتژی‌های ناخودآگاهی برای اجتناب از درد هستند. ترس از طرد شدن. این ریشه اصلی است. شما یاد گرفته اید که اگر خشم خود را نشان دهید، مرز تعیین کنید یا خودخواه باشید، طرد خواهید شد. ترس از دوست داشته نشدن. این ترس شما را وادار می کند تا خود را با انتظارات دیگران تطبیق دهید، حتی اگر به نابودی درونی شما منجر شود. ترس از رویارویی.
شما این را همدلی می‌نامید، اما در واقع ترسی است که مانع از ایستادگی شما در برابر بی‌عدالتی می‌شود. ترس از رها شدن. شما این را درک کردن می‌نامید، اما در حقیقت ترسی است که باعث می‌شود دیگران را خیلی سریع ببخشید و به آنها اجازه دهید به شما آسیب بزنند. این ماسک مهربانی هزینه بسیار بالایی دارد. اصالت، قدرت و عزت نفس شما را خفه می‌کند. روزی در آینه نگاه می‌کنید و دیگر نمی‌دانید واقعاً چه کسی هستید. اما راهی برای بازگشت وجود دارد و این راه با درک یک تفاوت کلیدی آغاز می‌شود. اگر تا اینجا برایت مفید بوده، لایک و سابسکرایب کمک می‌کنه این محتوا بیشتر دیده بشه و انگیزه ادامه مسیر رو بهم بده. بسیاری از مردم این دو مفهوم را با هم اشتباه می‌گیرند. آنچه اغلب خوب بودن نامیده می‌شود، در واقع ساده‌لوحی است. ضعفی که در لباس فضیلت پنهان شده است. مهربانی واقعی یک قدرت آگاهانه است. ویژگی ساده‌لوحی، ضعف در لباس فضیلت، مهربانی واقعی، قدرت آگاهانه. مرزبندی نمی‌تواند نه بگوید و برای حفظ صلح هر چیزی را می‌پذیرد. قاطعانه نه می‌گوید و مرزهای مشخصی دارد. انتظارات. انتظار دارد دیگران با همان قلبی که او دارد با او رفتار کنند. بنابراین در یک چرخه دائمی از سرخوردگی و ناامیدی زندگی می کند. می داند که همه لیاقت بهترین رفتار او را ندارند و انتخابگر است. هدف: به دنبال تایید و پذیرش از سوی دیگران است. نیازی به تایید دیگران ندارد و برای حفظ عزت نفس خود عمل می کند. نتیجه: به خود رهاسازی و وابستگی عاطفی منجر می شود. به قدرت، احترام و حضورمندی منجر می شود. این جمله را به خاطر بسپارید. مهربانی بدون قدرت فقط گوشت تازه در میان جنگلی پر از شکارچی است. اگر مهربانی شما باعث آسیب پذیریتان می شود، شما مهربان نیستید، بلکه تحت سلطه هستید. 4. مسیر رهایی. 5 گام برای جایگزینی نیاز به تایید با اصالت. هدف این نیست که به فردی سرد و بی‌احساس تبدیل شوید. بسیاری از مردم پس از بیدار شدن از تسلیم بودن خود در دام خطرناکی به نام اثر بازگشتی می‌افتند. آنها تصور می‌کنند تنها راه رهایی تبدیل شدن به نقطه مقابل است. فردی سرسخت، بی‌تفاوت و حسابگر. اما این آزادی نیست. این ترومایی است که در لباس قدرت پنهان شده. رهایی واقعی کامل شدن است، نه فقط چرخیدن به سوی یک افراط دیگر. هدف تبدیل شدن به فردی واقعی است، کسی که می‌تواند مهربان باشد اما هرگز منفعل نخواهد بود. برای خروج از نقش راضی کننده این 5 گام عملی را بردارید. 1. صدای خود را به کار بگیرید. به شما آموختند که تعیین مرز یا ابراز مخالفت خودخواهی است. این یک دروغ است. بیان این که من این را نمیپذیرم نشانه عزت نفس و کرامت است. 2. نگفتن را تمرین کنید. نه یکی از رهایی بخشترین کلمات است. یک نه محکم، آرام و بدون نیاز به توجیه قدرتی بیش از 1000 بهانه دارد. این کلمه به دیگران می‌آموزد که شما مرز دارید و کسانی که مرز دارند مورد احترام قرار می‌گیرند. 3. مشاهده کنید چه کسی از تغییر شما ناراحت می‌شود. این افراد دماسنج پیشرفت شما هستند. اگر با قاطعیت رفتار می‌کنید و کسی به شما می‌گوید عوض شده ای یا خودخواه شده ای، به این دلیل است که تسلیم بودن شما به نفع او بوده است. ناراحتی آنها نشانه پیشرفت شماست. 4. تلاش برای درک شدن توسط همه را متوقف کنید. همه تحول شما را درک نخواهند کرد و این اشکالی ندارد.
وفاداری شما باید به حقیقت وجودی خودتان باشد، نه به تصویری که دیگران از شما ساخته‌اند. 5. تعهد به اصالت را جایگزین میل به پذیرفته شدن کنید. وقتی اصیل هستید، ممکن است برخی را ناامید کنید، اما احترام کسانی را که واقعاً اهمیت دارند جلب خواهید کرد. و مهمتر از همه، شروع به احترام گذاشتن به خودتان می کنید. احترامی که هیچ کس نمی تواند از شما بگیرد. نتیجه گیری. انتخاب نهایی شما دوست داشتنی بودن یا آزاد بودن. بیایید با خودتان صادق باشید. تا کی می خواهید در این زندان روانی، یعنی آدم خوب بودن، باقی بمانید؟ تا کی می خواهید انرژی، صدا و کرامت خود را قربانی تصویری کنید که دیگران از شما انتظار دارند؟ تا زمانی که شما مایل به استفاده شدن باشید، همیشه کسی وجود خواهد داشت که مایل به استفاده از شما باشد. هیچ کس برای نجات شما نخواهد آمد. انتخاب با شماست. یا به مسیر فعلی که به ناامیدی، سرخوردگی و نامرئی شدن ختم می شود ادامه دهید، یا بیدار شوید و تصمیم بگیرید که با قاطعیت، حضور و هدفمندی عمل کنید. جهان به کسانی احترام می‌گذارد که به خودشان احترام می‌گذارند. آزادی واقعی زمانی آغاز می‌شود که دیگر برای وجود داشتن اجازه نخواهید. پس از خود بپرسید: آخرین باری که بدون احساس گناه نگفتید کی بود؟ آخرین باری که خودتان را در اولویت قرار دادید کی بود؟ این سفر با یک لحظه صداقت با خود آغاز می‌شود. لحظه‌ای که می‌فهمید خوب بودن در حال نابود کردن شماست. اگر این ویدیو برات ارزشمند بود، سابسکرایب و لایک حمایت بزرگیه و کمک می‌کنه بتونم محتوای بیشتری مثل این بسازم.